مسئله 4.20 توی این مسئله میگه بار ناشی از برف که روی این خرپا داره وارد میشه روی هر گره‌ای گذاشته شده. اگر از عکس‌العمل‌های افقی تکیهگاه ها صرف نظر بشه، نیرو در تمام اعضا به دست بیاد. خب میایم اول عکس‌العمل تکیهگاه ها رو پیدا میکنیم که بعد به صورت گره به گره از این گره ای یا گره آ شروع کنیم به حرکت کردن. خب اگر از عکس‌العمل افقی تکیهگاه ها صرف نظر بکنیم، اینجا یه دونه FE خواهیم داشت و یه دونه هم FA اینجا خواهیم داشت. دقت بکنید که خرپا از لحاظ بارگذاری و از لحاظ شکل هندسی متقارن هست. پس نیمه راست خرپا و نیمه چپ خرپا نیروهاشون برابر خواهد بود. خب میایم برای کل این خرپا سیگما ام رو حول نقطه مثلا آ می نویسیم مساوی با 0. خب حول نقطه آ مساوی با 0 بنویسیم. این 1 و اف آ که از این نقطه میگذره حذف میشن، میشه 1 کیلونیوتن 1 ضرب در فاصلش که هست 2 متر 1 ضرب در 2 به اضافه این 1 ضرب در فاصلش 4 متر به اضافه این 1 ضرب در فاصلش 6 متر به اضافه 1 بعدی 1 ضرب در 8 متر برابر با FE ضرب در 8 متر. خب مقدار FE رو می شود به دست آورد که با مقدار FA برابر هست 2 متر به اضافه 4 متر 6 متر 6 و 6 12 و 8 20 هشتم. مقدار FE میشه 20 تقسیم بر 8 که بشه 2.5 کیلو نیوتن. خب این مقدار FA که البته با FA با هم برابر هم هست. خب حالا میام سراغ گره E. توی گره E ما یک نیروی به این شکل خواهیم داشت و یک نیرو هم به سمت راست. خب میایم برای نیروهاش رو چون FE مقدارش 2.5 هست، نیروی DE به این سمته و نیروی EF به این سمت. خب چون FE 2.5 به سمت بالاست، 1 نیوتن هم به سمت پایین داریم، پس زور نیروها رو به پایین کمه، به خاطر همین نیروی DE رو به صورت رو به پایین گذاشتم. خب میام گره E رو بررسیش میکنم. میگم برای گره E چی داریم؟ یه دونه مقدار 2.5 رو به بالا دارم که FE هست، یه دونه 1 کیلو نیوتنی به سمت پایین داریم، یه دونه نیروی EF اینجا داریم EF و یه دونه هم نیرو به این شکل مقدار DE اینجا دارم. خب پس این 4 تا نیرو به نقطه E داره وارد میشه. نقطه E که اینجا داریم تحلیلش کنیم 4 تا نیرو بهش وارد میشه. خب قبل از اینکه برم ادامه حل رو انجام بدم، من این زاویه رو پیدا بکنم. این زاویه که اینجا هست رو میشه از روی مثلث پیداش کرد. نسبت ضلع مقابل به مجاور که 4 متر هست رو میتونیم حساب کنیم تا تانژانت از طریق تانژانت زاویه تتا رو به دست بیاریم. پس من اینجا بنویسم تانژانت تتا، اگر این تتا باشه، حالا چه این طرف خرپا چه اون طرف خرپا، تتا میشود تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابلمون که هست 2 متر به مجاورمون که هست 4 متر و تتا به دست میاد. نسبت 2 به 4 یعنی تانژانت معکوس نیم. تتا میشه 26 و 6 دهم درجه. 26 و 6 دهم درجه. پس این زاویه‌ای که اینجا هست، این زاویه 26 و 6 دهم درجه هست، توجه داشته باشیم. خب حالا برای خرپا، برای نقطه E میام تعادلش رو می نویسم. میگم که خب سیگما F X برابر با 0 چی به من میده؟ میگه که از این معادله نتیجه میگیریم که دی E کوسینوس 26 و 6 دهم بایستی با EF برابر باشه. این یه رابطه. رابطه دیگه ای که داریم اینه سیگما FY مساویه با 0. سیگما FY مساویه با 0. خب در جهت Y چی داریم؟ یه 2.5 رو به بالا داریم، منهای 1 رو به پایین داریم، منهای با
دی ای منهای دی ای سینوس 26.6 درجه مساوی 0. خب میتونیم از این رابطه مقدار دی ای رو حساب کنیم. مقدار دی ای میشه 2.5 منهای 1 میشه 1.5 تقسیم بر سینوس 26.6 درجه میشه 3.35 3.35 کیلو نیوتن مقدار دی ای. و خب مقدار دی ای همونجوری که توی شکل هم پیداست با مقدار آبی با هم برابره. خب میتونیم دی ای رو بذاریم تو رابطه بالایی و مقدار ای اف رو پیدا بکنیم. پس میشه 3.35 ضرب در کوسینوس 26.6 درجه میشه 3. پس مقدار ای اف میشود 3 کیلو نیوتن. مقدار ای اف رو هم اگر نگاه بکنید با مقدار آچ با هم برابره. این هم مقدار ای اف و آچ. خب این مال گره ای. بریم سراغ یه گره دیگه. گره بعدی که تحلیلش میکنیم گره مثلا دی باشه. توی گره دی چه خبره؟ اینجا هم ما این نیروها رو به این سمت داریم، یک نیرو به این سمت و یک نیرو هم به این سمت توی گره دی میگذارم. خب گره دی رو بریم بکشیم شکلش رو و ببینیم که به چه شکلی هست. پس گره دی رو اگر بخوام بکشمش یه دونه نیرو به این سمت دارم، مقدار دی ای هست، مقدارش هست 3.35. یه نیروی یک رو از بالا داریم، یه دونه نیروی دی اف اینجا داریم و یه دونه هم نیروی سی دی دارم. این هم نیروی سی دی. خب برای این شکل هم میتونم، برای این گره هم میتونم بیام و معادله های تعادل رو بنویسم. سیگما اف وای برابر اف ایکس برابر با 0. سیگما اف ایکس برابر با 0 مقدارش چی میشه؟ میشود در جهت x میشه 3.35. این زاویه اینجا 26.6 درجه هست. ضرب در کوسینوس 26.6 درجه بایستی با مقدار CD ضرب در کوسینوس 26.6 درجه برابر باشه. پس کوسینوس 26.6 ها با هم ساده میشه. مقدار CD میشه 3.35. بدون اینکه حلم بکنید میشه فهمید. چجوری میشه فهمید؟ ببینید وقتی ما دو تا نیرو داریم که روبروی هم قرار دارند به این شکل، اگر این دو تا نیرو هر دو تا همدیگه رو خنثی بکنن تعادل این نقطه برقرار میشه. یعنی نیروی 3.35 در مقابل CD بیسته و نیروی دی اف هم در مقابل 1 بیسته، چون اینها دقیقاً روبروی هم قرار دارن. پس من بدون اینکه حساب بکنم هم میتونم بگم مقدار نیروی CD میشود 3.35 کیلو نیوتن و همین مقدار CD با مقدار این طرف مقدار BC هم با هم برابره به خاطر تقارب. و از طرف دیگه مقدار DF برابره با 1 کیلو نیوتنه. این دوتا هم روبروی هم بیستن. مقدار DF برابره با 1 کیلو نیوتنه، 1 کیلو نیوتن، که این مقدار DF هم با مقدار BH با هم برابره. پس این هم مقدار CD و DF. خب دیگه چی داریم؟ بریم سراغ نقطه E. ببینیم توی نقطه E چه خبر هست. توی نقطه E ما یک نیرو از این سمت داریم، یک نیرو رو به پایین داریم، یک نیرو از این سمت و یک نیرو هم به این شکل قرار میدم که تعادل برقرار باشه. بریم ببینیم نیروها رو درست گذاشتیم و تعادل به چه شکلی هست. خب نقطه F رو الان بررسی میکنم. توی نقطه F چه اتفاقی افتاده؟ یک نیروی EF رو به سمت راست دارم، مقدارش هست 3 کیلو نیوتن. یک نیروی GF رو به سمت چپ دارم که مقدارش رو ندارم، GF. یک نیرو رو به پایین دارم، مقدار DF هست که مقدارش رو داشتیم 1 و یک نیروی مورب هم دارم به اسم CF. خب برای این گره یا معادلات تعادل رو می نویسم ببینیم که چه اتفاقی میفته. خب سیگما F
x برابر با 0. ببینیم چی میشه در جهت x اگر برابر با 0 قرار بدم. 3 تا به سمت راست داریم، 3 تا به سمت راست، منهای gf به سمت چپ، به اضافه با cf کوسینوس 26 و این زاویه رو 26 و 6 دهم درجه این نیست دیگه، این زاویه جدید هست. این زاویه رو ما الان داریم توی گره F، پس لازمه که بیایم و این زاویه رو پیدا بکنیم. اسمش رو بگذاریم آلفا. من بنویسم تانژانت آلفا میشه نسبت ضلع مقابل به مجاور 2/2 1. در اصل این زاویه 45 درجه هست دیگه، یک مثلث متساوی الساقین رو داریم. پس هم متساوی الساقین هم قائم الزاویه، پس تتا عملا آلفا عملا چنده؟ 45 درجه هست. خب برگردم به حل مسئله. مقدار ضرب در کوسینوس 45 درجه، خب 3 سمت راست، gf سمت چپ، cf هم به سمت راست، مساوی با 0. مساوی با 0. خب دو تا مجهول دارم gf و cf که مقدارش رو نمیتونم حساب کنم. خب بریم معادله بعدی رو بنویسیم. معادله بعدی سیگما f y مساوی با 0. خب ببینیم از این معادله چی به دست میاد. از این معادله به دست میاد که یک بایستی مساوی باشه با cf سینوس 45 درجه. پس میتونیم cf رو یک منهای یک اینجوری بدونید، یک منهای cf سینوس 45 درجه، دوتایشون رو به پایین هستند، مساوی با 0. پس cf میشود 1 تقسیم بر سینوس 45 درجه، میشود 1.4 منهای 1.4 کیلو نیوتن. این معنیش اینه که جهت cf رو اشتباه فرض کردیم. خیلی خب مقدار cf 1.4 و توی شکل مشخصه که cf با ch برابر، پس این مساوی با ch و جهتش هم معکوس است. خب مقدار cf رو پیدا کردیم، میتونیم بذاریم توی رابطه بالایی و مقدار gf رو پیدا بکنیم. پس میذارمش اینجا و مقدار gf رو پیدا میکنم. خب cf رو داشتیم منهای 1.4 ضرب در کوسینوس 45 درجه میره اون طرف تساوی مثبت میشه، یا میتونیم همین طرف نگهش داریم. منهای با 3 میشود 3 منهای با 1.4 ضرب در کوسینوس 45 درجه میشه 2. مقدار gf میشود 2 کیلو نیوتن. و خب مقدار gf از توی شکل مشخصه که با gf با gh برابر، پس مساوی با gh. این هم مقدار gf و gh. خب بریم توی شکل ببینیم چیا رو حساب کردیم، چی باقی مونده. خب مقدار gf رو حساب کردیم، مقدار cf رو حساب کردیم، مقدار cd رو، همه اعضا رو حساب کردیم. تنها چیزی که باقی مونده مقدار cg. برای مقدار cg نگاه به گره g بکنید. توی گره g عضوهایی که روبروی هم هستند، خب نیروهای مساوی هم ایجاد میکنن و این عضو عملا اگر برای این نقطه g من سیگما f y مساوی 0 بنویسم، مشخص میشه که توی عضو GC یا CG هیچ نیرویی نباید باشه. هیچ نیرویی توی این گره در جهت CG نیست. پس عضو CG نیرو توش میشود 0. CG نیروش میشود 0. به خاطر اینکه در جهت Y لازمه که تعادل داشته باشه. خب نیرو رو توی همه اعضا حساب کردیم و چون متقارن بود نیروهای سمت راست خلفا با نیروهای سمت چپ کاملا برابر هستند.